سلام، امروز قراره با هم سفری داشته باشیم به دنیای هنر. شاید باورش سخت باشه ولی برخی از شاهکارهای یکی از بزرگترین و تأثیرگذارترین هنرمندان قرن بیستم یعنی پابلو پیکاسو بیش از 4 دهه است که در قلب تهران پشت درهای بسته موزه هنرهای معاصر نگهداری می شدند به دور از چشم مردم. این مجموعه کمیاب در دهه 50 خورشیدی با حمایت فرح پهلوی و به پیشنهاد کامران دیبا معمار موزه هنرهای معاصر خریداری شدند. اخیراً بیش از 20 اثر نفیس از پابلو پیکاسو برای نخستین بار به نمایش عمومی درآمده است. در این ویدئو با هم به تماشای این آثار می رویم. در مورد هر کدام توضیحاتی می دهیم و به دلایل اهمیت آنها در دنیای هنر می پردازیم. اگر به هنر، تاریخ و رازهای پنهان علاقه‌مند هستید لطفاً تا آخر ویدئو با من همراه باشید. از اینکه برای حمایت کانال ما را سابسکرایب می فرمایید بی نهایت سپاسگزارم. پابلو پیکاسو متولد 1881 و درگذشته در سال 1973 است که نامش با انقلاب در هنر قرن بیستم گره خورده است. پیکاسو یکی از قله‌های هنر مدرن است که بر بسیاری از جنبش‌های هنری پس از خود تأثیر گذاشته است. نخستین اثر، جوانی با تاجی از برگ‌ها. این شاهکار در سال 1962 خلق شده است. یک پورتری فوق‌العاده به سبک کوبیسم است که با رنگ‌های غنی سیاه، قهوه‌ای و بژ اجرا شده است. این اثر هنری تصویری از یک مرد جوان را به نمایش می‌گذارد که چهره آن با خطوط سیاه و ظریف ترسیم شده‌اند، به طوری که این خطوط شیب بینی را کشیده تر کرده، منحنی یونانی چانه را اغراق‌آمیز نشان داده و یک مردمک بزرگ با مژه‌های برجسته را نمایان کرده است. سر او با یک حلقه پیچیده از برگ‌ها تزئین شده که پیچ و تاب‌های آن به گوش، لب‌ها و پلک‌های مرد جوان شباهت دارد. در سراسر پورتره شور و زندگی خاصی وجود دارد که از طریق منحنی‌های سریع خطوط و بازی ساده و شاداب صورتی انتزاعی به دست آمده است. پیکاسو از تکنیکی ساده و جسورانه استفاده کرده است که با خطوط زاویه‌دار و فرم‌های تخت مشخص می شود، در حالی که اضافه کردن بازیگوشانه تاج برگ‌ها حالتی از فانتزی را به اثر می بخشد. ژست مستقیم و قاطعانه این شخصیت همراه با نگاه نافذ و چالش برانگیز او حس جسارت را منتقل می کند. ترکیب کلی اثر شادابی و انرژی جوانی را به خوبی به نمایش می‌گذارد. این اثر مربوط به دوره کلاسیک و نئوکلاسیک تو دوره‌های کاری پیکاسو که بعد از دوره کوبیسم رجوع کرده به اساطیر یونان و روم. از اون حلقه‌ای که روی سر پورتره است مشخصه. گفتیم که دوره آبی داشته، صورتی داشته، پیشاکوبیسم بوده که تو دوره پیشاکوبیسم جذب هنر آفریقایی و ماسک‌های آفریقایی میشه و بعد دوره کوبیسم بوده که با ژورژ براک بنیان میکنه در واقع کوبیسم و بعدش میان دوره سورئالیسم و کلاسیک و نئوکلاسیک، بعد اکسپرسیو و سورئالیسم و بعد این مربوط به دوره‌های بعد از دوره کوبیسم است. گرنیکا.
تابلوی گرنیکا یکی از مهمترین آثار پیکاسوست و بسیاری از منتقدین آن را یکی از تأثیرگذارترین آثار ضد جنگ در تاریخ می‌دانند. طرحی که در موزه هنرهای معاصر تهران موجود است، در واقع یک نسخه بازآفرینی شده بر اساس اثر اصلی گرنیکاست که با تکنیک چاپ دیجیتال روی پارچه بوم اجرا شده و اصل اثر در موزه رینا سوفیا در مادرید نگهداری می شود. این اثر در ابعادی عظیم تقریباً 3.5 در 7.5 متر ترسیم شده است. اما ماجرای این تابلوی مشهور بسیار شنیدنی است. در آوریل 1937 در میانه جنگ داخلی اسپانیا، قوای هوایی نازی‌های آلمان و فاشیست‌های ایتالیا به درخواست رژیم ژنرال فرانکو برای تخریب محورهای حیاتی انقلابی‌ها، تمامی شهر گرنیکا در ایالت باسک را بمباران کردند و در یک روز 1700 انسان را کشتند. خبر این فاجعه جهان را درنوردید و پیکاسو را واداشت تا مشهورترین اثر سیاسیش را بسازد. این اثری که می‌بینید گرونیکا هست و اثر ضد جنگ و یک کار سیاسی پابلو پیکاسو هست و به جهت بمباران در واقع عکس‌العمل پیکاسو به بمباران شهر گرونیکا بوده که توسط آلمان نازی و ایتالیای فاشیست بوده. این اثر اصل نیست، این بازآفرینی دیجیتال هستش و ارزش بازآفرینی دیجیتال به خاطر اینکه اصل کار کامل دقیق اسکن میشه و در تعداد محدود با کیفیت بالا چاپ میشه. گرونیکا در واقع مال دوره اکسپرسیو پابلو پیکاسو هستش و از بدن‌ها تکه تکه شده و رنگ و پالت رنگی نشون دهنده اون بحران و اون ناراحتی که می‌خواسته بیان کنه و البته پورتری زنان گریان رو هم به همین واقعه نسبت میده. گرنیکا فریادی علیه خشونت، ویرانی و رنج انسان است. پیکاسو جهانی را تصویر می‌کند که جنگ مرزهای اخلاق و انسانیتش را در هم شکسته است. بیشتر کارهای پیکاسو رنگی است، اما تابلوی گرنیکا سیاه و سفید است. گویی پرده‌ای از خاکستر روی زندگی در دنیایی بوده که در آن هیچ چیز جز فاجعه باقی نمانده است. کابوسی از رنج و مرگ. زنانی که فریاد می‌کشند یا سوگواری می‌کنند، حاملان درد و ویرانی‌اند. مادری که کودک بیجانش را در آغوش گرفته، چهره‌ای از اندوه مطلق است. این زنان نه تنها نماد رنج مردم گرنیکا، بلکه مظهر قربانیان جهانی جنگ و خشونت‌اند. در سمت چپ کادر یک گاو نر با چشمانی درشت زنی را نظاره می‌کند که در حال سوگواری برای کودک مرده‌اش است. گاو نر نمادی از فرانکوست. فرانکو در واقع حاکم آن شهر بوده است که از آلمان‌های نازی می‌خواهد به دستور خودش آن شهر را بمباران کنند. چهره گاو در تصویر گرنیکا بی‌تفاوت است که این نشان دهنده بی‌تفاوتی فرانکو به عذابی است که در تابلو هم به تصویر کشیده شده است. در مرکز تصویر اسبی دیده می شود که گویا به طرز وحشتناکی می خواهد سقوط کند. در کارهای پیکاسو اسب نماد نجابت، شرافت و آزادی است. زیر تنه اسب یک سرباز قطعه قطعه شده حضور دارد. شخصیت زن سمت راست کادر کاملا هیبت زده به سمت مرکز اثر عزیمت می کند. بخش دیگر کادر زنی را نشان می دهد که با ترس و نگرانی عجیبی قصد فرار از پنجره‌ای را دارد. در این تابلو همه المان‌ها نیمرخ هستند و فرشته به سمت چپ است که منظور از چپ بودن فرشته حرکت به سمت جنبش چپ است.
لامپی که در بالای تصویر است اشاره به تکنولوژی دارد که این بمباران را ممکن کرده است. در دوران مدرن تکنولوژی به جای کمک کردن به انسان علیه او بوده است. تخت بودن این اثر و اینکه عمقی ندارد به واقعیت جهان آن روزها اشاره دارد. زنان گریان بین ژوئن و دسامبر 1937 و همزمان با تداوم تلخکامی‌های جنگ اسپانیا، پیکاسو مجموعه پورتره‌های زن گریان را خلق کرد که بیانگر استمرار وحشت و اندوه‌اند و به یک استعاره قدرتمند برای وحشت‌های جنگ داخلی اسپانیا و رنج عمومی مرتبط با آن تبدیل شدند. زنان با چشمانی پر اشک، دهانی که از شدت درد از هم گسیخته و اشک‌هایی که همچون خنجر بر صورتشان جاری است، همان سوگواران گرنیکا هستند که این بار به دنیای شخصی‌تر پیکاسو راه یافتند. اگر گرنیکا بازتاب زخم‌های جنگ بر پیکر یک ملت است، مجموعه زن گریان نمایانگر زخم‌های عمیق خشونت بر روان انسان به ویژه زنان است. زنان گریان 1، 2، 3 و 4 نسخه از این پورتره هستش که مهمترین زنان گریان یکیه که بی تاثیر با تابلو گرونیکا نیست و زنان گریان یک کنتراست رنگی تندی که داره، اون در واقع از زن برای نشون دهنده فیزیک یک زن پیکاسو استفاده نمی‌کرده، برای بیان احساسات، تعلیمات، شکنجه روحی، حالاتی که یک زن داره استفاده می‌کرده و خیلی اینها رو به همون واقعه گرونیکا نسبت میدن. با تماشای این آثار در کنار هم می‌بینیم هنر چگونه با بازتاب توامان واقعیت‌های بیرونی و فروپاشیدگی‌های درونی حقیقت را آشکار می‌سازد. در دنیایی که جنگ‌ها و فاجعه‌ها تکرار می‌شوند، گرنیکا همواره فریاد می‌زند. زنان گریان همواره اشک می‌ریزند و ما همواره با آن مواجهیم. نقاش و مدلش. این اثر در سال 1927 کشیده شده است. این نقاشی از مهمترین آثاری است که پیکاسو پس از دوشیزگان آونیون و پیش از گرنیکا خلق کرد. ارزش این نقاشی آخرین بار در هنگام امانت سپاری این نقاشی به سوئیس در سال 2010 $100 میلیون برآورد شده است. نقاش و مدلش بر روی بوم بزرگ مربع شکلی کشیده شده‌اند. بخش‌هایی از آن را سایه‌ای خاکستری فرا گرفته است و همین مسئله تشخیص جزئیات آن را مشکل می‌سازد. مدل زنی برهنه است که در سمت چپ تابلو قرار دارد. نیمی از بدن او در سایه و نیمی در روشنایی قرار گرفته است. نقاش در سمت راست تابلو و در نوری زرد رنگ قرار دارد. بدن او با خطهای مستقیمی نشان داده شده‌اند، برخلاف خطهای خمیده‌ای که زن را نشان می‌دهند. هنرمند تخت رنگ یو شکلش را با دست زیگزاگیش نگاه داشته است. سر نقاش مانند تیغه‌ای دندانه‌دار است. چشمای او در یک راستای عمودی کشیده شده‌اند و دست نقاش که از دهانش بیرون زده است، قلممویی را نگاه داشته و بر روی بومی خالی که در مقابل سر مدلش قرار دارد، مشغول کشیدن اوست.
پنجره‌ای رو به جهان. پونتیوخ خیابانی در منطقه 8 پاریس است که پیکاسو خانه‌ای در آنجا داشت. او در پنجره‌ای گشوده به خیابان پونتیوخ درون اتاق شیارهای چوبی و قهوه‌ای پارکت را توامان با خانه‌های آن سوی خیابان در یک قاب تصویر کرده است. دیوار و برخی از عنصرهای تزئینی درون اتاق را به بیرون برده و بخشی از پنجره‌ها و ساختمان‌های دیگر سوی خیابان را به درون آورده است. اثر مخاطب را آنی به بیرون و آنی دیگر به درون می‌کشد. همزمان از زاویه‌های متکثر به اشیا و منظره‌های شهری می‌نگرد، نظم شناخته شده آنها را در هم می‌شکند و از نو نظم نوینی به آنها می‌بخشد که زاییده نگرش پیکاسو به فضا و زمان است. سطوح زاویه‌دار هندسی با رنگ‌های سرد و گرم به ترکیب کلی اثر انتظام بخشیدند. تنها خطوط نرم در تصویر حفاظ مدور دور پنجره است که پیوند میان درون و بیرون قاب را برقرار ساخته است. پیکاسو نه تنها منظره‌ای از یک خیابان بلکه تجربه زندگی شهری روزمره را در قالب انتزاعی یگانه‌اش به تصویر کشیده است. ترکیب شکل‌های زاویه‌دار و رنگ‌های متنوع نشانگر تأثیر مدرنیته و فضای شهری بر آثار اوست. ژاکلین روک همسر دوم پابلو پیکاسو بود. پابلو پیکاسو در تابستان 1952 در حالی که ژاکلین در یک کارگاه سفالگری در حال کار بود با او آشنا شد. در 1954 پیکاسو و ژاکلین زمانی که او 28 ساله و پیکاسو 72 ساله بود شروع به زندگی مشترک کردند. آنها عمیقاً عاشق یکدیگر بودند و پیکاسو 19 سال را با او گذراند. ازدواج او و پابلو تا زمان مرگش 12 سال به طول انجامید و در این مدت پیکاسو بیش از 400 پورتره از ژاکلین خلق کرد. این پورتره‌ها با گردن اغراق‌آمیز و صورت گربه‌ای و با تغییر شکل تصویری نمای ظاهری رک منقوش شدند. در نهایت ابروها و چشم‌های سیاه او، گونه‌های بلند و نیمرخ کلاسیک او به نمادهای آشنا در نقاشی‌های اواخر او تبدیل شدند. پیکاسو از خانم‌هایی که در زندگی باهاش بودن خیلی پورتره کار کرده. مثلا از زن خودش که از زن اولش خیلی پورتره داره، از دورامار پورتره که داره همه غمگینه، از ماری ترز نقاشیش خیلی شاده، 17 سالش بوده، پیکاسو 40 سالش بوده. اینها کارهایی که از ژاکلین کشیده، یکی از معشوقه‌هاش اینا خیلی آرامش‌ن به نسبت مثلا پورترهای دیگه که کشیده. ژاکلین مربوط به سال آخرش هم هست، هم رنگ‌روغن هم آبرنگی، تا اونجایی که میدونم می‌خواش توضیحات بدید، هم رنگ‌روغن و هم آبرنگش استفاده شده. ژاکلین در حال مطالعه. پیکاسو یه جمله در مورد زنان داشته بود، زن‌ها از نظر من دو نوعن، یا الهه‌ن یا زن‌های زیر پالش‌ن. و از قصدش از تصویر کشیدن زنان بیان فیزیک زن نبوده، بیان روحیه، حالشون، احساس. زنان دو نوعن، یا الهه‌ن بنابراین یا زنانی که زیر پالش‌ن. ژاکلین در تمام مدت ازدواجشان به پیکاسو وفادار بود و هنگامی که پیکاسو در سال 1973 درگذشت،
او عمیقاً تحت تاثیر غم و اندوه قرار گرفت. ژاکلین هرگز پس از مرگ همسرش بهبود نیافت. او در 8م هر ماه بر سر قبر پیکاسو می‌رفت و می‌گفت که می‌خواهد به او ملحق شود. اندکی قبل از 15 اکتبر 1986 ژاکلین تایید کرده بود که در نمایشگاهی از مجموعه خصوصی آثار پیکاسو در اسپانیا حضور خواهد داشت. اما در روز 15 اکتبر 1986 هنگامی که ژاکلین 60 سال از عمرش می‌گذشت، با اسلحه پیکاسو به خود شلیک کرد و به زندگی خود پایان داد. اینم پورتری یک زن باز داره در واقع اون حالت عاطفی زن نشون میده. بستگی به با خود نگاه‌ها شب پرشاری از زن میشه، بستگی به حال هوای روحیش و ارتباطش با اون خانم‌ها و شخصیت اون خانم‌ها داشته. میگم مثلا کارهایی که از این کاری که شده همه شاد بوده، ولی دختری 17 ساله این خب این مرد چقدر دوست داره.